به روی ماهتون دوستای نازنینم. امیدوارم که حالتون عالی، دلاتون آروم و زندگیتون پر از حس خوب باشه. به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومدید. امروز با یه غذای خوشمزه و خاص اومدم خونه هاتون که کمتر سر سفره هامون دیده میشه، اما اگه درست کنیم عاشقش میشیم. امروز میخوام خورشت کنگر درست کنم، اما نه با گوشت قرمز. امروز قراره با مرغ درست کنم این خورشتو که هم سبکتره هم سریع آماده میشه. واسه زمانایی که وقت کمتری داریم خیلی مناسبه. پس آخر ویدیو همراه هم باشید تا مراحل درست کردنشو با هم ببینیم. خب دوستای عزیزم، همونطور که بهتون گفتم امروز قراره با مرغ این خورشت خوشمزه رو درست کنیم که من از چند تا تیکه رون مرغ و یه تیکه سینه مرغ میخوام استفاده کنم. تو مرحله اول برای اینکه مرغمون رو مرینت کنیم و خوشمزه بشه، ادویه هایی که داریم رو بهش اضافه میکنیم. ادویه هایی که من استفاده میکنم نمک و فلفل و زردچوب است که اول نمک رو بهش اضافه میکنم و بعد زردچوبه و یه مقدار فلفل سیاهی که داشتیم من بهش اضافه میکنم. خوب به همه جاش میمالم. خب همونطور که خیلیاتون میدونید ما خورشت کرفس رو میتونیم با گوشت هم درست کنیم که همراه گوشت سبزیجات هم بهش اضافه میکنن، ولی اگه یه بار مثل من با مرغ درست کنید که مطمئنم خیلیاتون با مرغ هم درست میکنید خیلی خوشمزه تر میشه. پس همراه من باشید چون من الان مرغ آماده کردم، میخوام برم پای گاز و مرغ سرخ کنم. بریم به مرحله بعدی. الان تو مرحله اول من یه مقدار روغن داخل مایتابه میریزم. الان توی این مرحله یه مقدار زعفرون دم کرده به مرغ اضافه کنیم. ببینید اینجوری زعفرون خیلی بیشتر جذب مرغ میشه و به ظرف دیگه نمیچسبه. بهتره حتما زمانی که مرغ رو داخل مایتابه گذاشتیم بهش زعفرون رو اضافه کنیم. همینطور که دارید میبینید من هر دو طرف مرغ رو سرخ کردم. احتیاج نیست خیلی سرخ بشه، همینقدر که طلایی بشه کافیه. الان من مرغ رو برمیدارم و برمیگردم. الان من داخل یه قابلمه که میخوام خورشتم و داخلش درست کنم یه مقدار روغن ریختم و میخوام پیازایی که خورد کردم، من پیاز رو از قبل همونطور که دارید میبینید خیلی ریز و نگینی خورد کردم و آماده است. من از یه دونه پیاز خیلی درشت استفاده کردم، شما میتونید از 2 تا پیاز متوسط هم استفاده کنید. خب یه مقدار زردچوبه بهش اضافه میکنم. خب یه مقدار که پیازامو سرخ شد به این شکل نرم و طلایی شد، رب رو بهش اضافه میکنیم. من اینجا تقریبا 3 تا قاشق رب دارم. خب الان با حرارت پایین رب رو خوب تفت میدیم چون این مرحلهش خیلی مهمه. تفت دادن رب باعث میشه تا اون بوی خامی رب گرفته بشه، رنگش باز بشه و یه خورشت خوش رنگ و لعاب به ما بده.
الان من بهش آب جوشیده اضافه میکنم. یه هم میزنم. آب این خورشت ما خیلی هم نباید زیاد بشه، همین مقدار کافیه. و مثل همیشه مقدار مواد رو حتما براتون مینویسم. و الان مرغایی که سرخ کرده بودیم و داخل سس اضافه میکنیم. خب الان درش رو میذاریم و اجازه میدیم تا مرغمون 1 ساعتی بپزه. خب دوستای عزیزم، تو این فاصله که گذاشتم مرغمون بپزه میخوام چند کلمه راجع به کنگر باهاتون حرف بزنم. همونطور که خیلیاتون میدونید کنگر یه سبزی خوشمزه بهاریه که طعمش تقریبا شبیه کرفس میمونه، ولی عطر و خاصیتش فوق العاده است. پر از فیبر و ویتامینه و برای دستگاه گوارش معجزه میکنه. مقدار کنگری که برای این خورشت میخوایم استفاده کنیم تقریبا 1 کیلو کنگره. کنگرها تیغ دارن. مراحل تمیز کردنش اینطوریه که وقتی شما این 1 کیلو کنگر رو تمیز میکنید ازش 500 گرم میمونه که اون 500 گرم کافیه برای درست کردن این خورشت ما. البته کنگری که من الان اینجا دارم کنگر تازه نیست. دوست عزیزم از ایران، فریبا جون از ایران برای من زحمت کشیدن و آوردن. از همینجا ازشون تشکر میکنم. این کنگرها رو تمیز کردن، خودشون بلانچ کردن تا بتونیم توی فریزر مدت طولانی نگه داریم. و الان من کنگر گذاشتم بیرون از فریزر و الان آماده است تا برم و سرخش کنم. تو 10 دقیقه آخر کنگر رو به خورشتمون اضافه میکنیم. همراه من باشید تا مرحله بعدی که میخوام کنگرها رو سرخ کنم. من یه مقدار کره داخل مایتابه میذارم. سعی کنید شما مثل من کنگرها رو با کره تفت بدید چون خیلی خوشمزه تر میشه. کره که آب شد یه مقدار زردچوب هم بهش اضافه میکنم و الان کنگرامون رو به مایتابه اضافه میکنیم. تو همین مرحله یکم که تفت خورد بهش یه مقدار زعفرون اضافه میکنیم و بازم تفتش میدیم. خب الان این کنگرام آماده است. احتیاج نیست که خیلی سرخ بشه، همین مقدار کافیه. من الان اینو برمیدارم و تو 10 دقیقه آخر به خورشتمون اضافه میکنم. خب دوستان الان من میخوام کنار این خورشت خوشمزه‌مون یه برنج حسابی با یه تدیک خوشمزه‌ام درست کنم که الان برنج آب کشیدم و آماده است. برای این تدیک خاصی که قراره درست کنم من نونو به این شکل حلقه‌ای برش زدم. ببینید به این شکل میخوام بذارم ته قابلمه. میخوام یه دونه کاسه چینی که من اینجا برای من نوشته که میشه تو 200 درجه حرارت بمونه، حتما سعی کنید از کاسه چینی استفاده کنید بتونه حرارت تحمل کنه و نشکنه. وقتی نون رو گذاشتیم ته قابلمه یه مقدار آب داخلش میریزیم. حتما اول نون رو یک کم خیس کنید، خیلی کم، همین مقدار که من ریختم. و همینطور یه مقدار روغن و یه کوچولو هم من زعفرون به تهش اضافه میکنم. اوکی. الان اول از این برنج سفیدی که داریم بهش اضافه میکنم. و الان من قسمت برنج سفید رو ریختم. یه مقدار با یه قاشق به این شکل سعی کنید حتما یه فشار بدید. به بقیه برنج من زعفرون اضافه کردم چون میخواستم برنجمون 2 رنگ بشه. ببینید به این شکل بقیه رو روی اون برنج میریزیم. بعد این برنجم به این شکل صاف میکنیم روشو. خب الان من در قابلمه رو میذارم. اجازه میدم 45 دقیقه تا برنجمون دم بیاد. برنج که آماده شد برمیگردم. تقریبا 1 ساعتی هستش که مرغمون داره میپزه. این مرحله من میخوام بهش قوره تازه اضافه کنم. البته شما اگه آب قوره دارید میتونید توی این مرحله آب قوره بهش اضافه کنید، یا اگه حتی آب قوره هم نداشتید آب لیمو هم میتونید بهش اضافه کنید. من کنگرها رو هم به خورشتمون اضافه میکنم.
خب الان اجازه میدیم 1 ربع دیگه با کنگر رو بپزه خورشتمون و دیگه بعد از 1 ربع زیرش رو خاموش میکنیم، چون اگه بیشتر بپزه این کنگرهای داخلش له میشه. قبل از اینکه درش رو بذارم یکم هم بهش زعفرون اضافه میکنم، درش رو میذارم تا 1 ربع دیگه تموم که شد سرو میکنم و بهتون نشون میدم. بریم که ببینیم تدیکمون چطور شده. دوستای عزیزم، اینم از خورشت کنگر ما با مرغ، هم خیلی سالمه هم شیک و مجلسی برای مهمونیامون. امیدوارم که از این ویدیوی من خوشتون اومده باشه و اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً برای دوستانتونم بفرستید. این کار شما کمک میکنه تا ویدیوی من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. لایک ها و کامنت های شما به من کلی انرژی میده. مرسی که تا انتهای این ویدیو هم همراه من بودید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.